ماشاءالله. چیه باز هر رنگ داره، رنگ طلایی داره. داریم این یا با کارش همین چوب رنگ هزارگی از یا در دشت برچی جور میشه. در دشت برچی کابل؟ بله در دشت برچی. خب تمام قالینایی که شما به فروش میرسونین ساخت خود افغانستان است؟ بله دستبافت هستن. خب قالینایی که ما اینجا مشاهده میکنیم تمامش ساخت وطن ماست خوشبختانه. این خود خصوصا در سمت شمال در ولایت‌های مختلف بافته میشه هر کدام از اینا. هموطنان نازنین سلام وقتتان بخیر. امیدوار هستم هر جای از دنیا که هستین صحت سلامت باشین و 17مین روز ماه مبارک رمضان به حوصله‌مندی و با طاعت و عبادات سپری کرده باشین. نازنین ها امروز ما آمدیم در شهر کابل هستیم در یکی از مارکت هایی که اینجا قالین وطنی که یکی از اقلام بسیار مهم صادراتی وطن ما هست گزارش می داشته باشیم و اینکه این قالین ها به کجا صادر میشه و در این اواخر بازار فروششان چگونه هست. شما بیننده برنامه باشین و برنامه را تعقیب کنین. ما هم میرم داخل مارکت ببینیم که با چه کسایی ما صحبت های می داشته باشیم. هموطنان نازنین ما آمدیم داخل دکان و ای که در این دکان شما میبینین که قالینای بسیار مقبول وطنی به فروش میرسه. بیشتر با مالک اینجا صحبت میکنیم. سلام وقتتون بخیر برادر، میشه خودتان معرفی داشته باشیم؟ سلام علیکم. علیکم السلام. سعیم هستم از مارکت نجیب زراب قالین فروشی، دکان قالین فروشی. خب تمام قالینایی که شما به فروش میرسونین ساخت خود افغانستان است؟ بله دستبافت هستن همشون. از کدام ولایات شما اینجا صادر میکنین و با کجا شما روان میکنین؟ به پاکستان میره، به ایران میره، با کدام کشورها؟ قالین های دستبافت وطنی ما که هستن از سمت شمال اخچه، میمنه، انخوی، شبرغان از همون طرف ها هستن. باز کشورهای ایران، ترکیه به کشورهای خارجی میرن همشان. باز در این اواخر چطور است بازار فروش قالینای وطنی؟ به این اواخر میشه دیگه خوب است، مقصد نظر به سابق حالا بسیار کم است دیگه، بازارها حالا مثل سابق نیستن. خب اگر بریم به طرف معرفی قالینای وطنی که در مورد دیزاینشان و ساخت سازشان برای ما بگوین. این طرف بریم، از اون طرف شروع کنیم. خب در مورد این قالین اگر برای ما معلومات بتین. این قالین که از به نام وزیریات میشه. این قالین قندوز است. بسیار عالی. بله. خب باز چند در چند است؟ فکر کنم که به اساس متر مربع به فروش میرسه. بله این 2 در 3 است، 6 متر است. قیمتش هر رقم هستن دیگه اینا. بله اینا هر کدامش هر رقم هستن. قندوز هم هر بای داره، هر نرخ داره، بعد نظر به جنس سودا میشه اینا که هستن از پشم ساخته میشن. از پشم کدام گوسفندی؟ گوسفند است. بله پشم گوسفند دستبافت هستن همیشه. به نظر خودتان یک قالین چقدر وقت در بر میگیره که یعنی آماده میشه و به فروش برسه؟ قالین هر رقم هستن. یگان قالین که از خرد می باشه، قالینچه می باشه، یک جای نماز مثلا 3 ماه وقت میگیره به بافتن. جای نماز دارین شما؟ نماز خواهران نماز می بافن. بله بیاد بریم ما رو ببینیم. شما با تکلیف هم شدین دیگه، ببخشید. اینی که از جای نماز هستن. خب بله. قیمت از چند است؟ قیمت از $100 میه دیگه. $100 باز میخرن وطنا یا نمیخرن؟ میخرن، بعضی ها که دارن میخرن، جرامت میکنن، کتشان جرامت میکنیم. بله. خب باز از خود شما روان میکنین به کشورهای همسایه، به کشور اروپایی یا خیر؟ بله چرا روان نمیکنیم. خب بسیار خوب. مشتری ها هستن میاین
کسایی که در خارج زندگی میکنن میگن روان کنن فامیلایشان هست از اینجا میبرن. بله ها. بازی تو نمایندگی ندارین که اونجا به فروش برسه؟ فقط فرمایشات قبول میکنین؟ همونطور است. بله ها. بسیار زیاد تشکر. سلامت خواهش باشید. میکنم. خوش آمدین. سلامت بخیر باشید. تشکر از خودتان. خواهش میکنم. سلام، خوب هستی بیادر جان؟ جور است؟ صحتمند هستیم. بخیر. اسمتان؟ حفیظ الله. خب خودتان قالین فروش هستین اینجا؟ بله ها. چطور از بازار کار برده یه آخر؟ میشه خوب است. ما خوب است. خب بسیار خوب. اگر قالینا رو به ما به معرفی بگیرین که این قالینا از در کدام ولایت ساخته میشن که شما اینجا میارین؟ آیا صادرات به خارج از کشور دارین ندارین؟ داریم ما. بله. به کدام کشورها؟ امریکا، هر کشور باشه میبرن از اینجا. خب خودتان روان میکنین؟ روانم میکنیم. خب یک قالین چقدر وقت در بر میگیره که شما او را میسازین؟ باز 30 رقم جنس هست همشیره. 30 رقم؟ بله ها. 30 رقم پشم است که از اینی پشم است که بالاترین پشم است افغانستان فعلا. خب پشم کدام گوسفند هستی؟ پشم اولش است. خب بله. باز اینی که از دویمش است همشیره. خب اینی باب تخچه است، این باب تنخوی است. کیفیت کدامش باز خوبتر است؟ کیفیتش خوبتر است. هم قیمتش خوبتر است، هم کیفیت. قیمت همو چند است؟ قیمت از $700 میه. $700؟ بله. خب قیمت از این میه باز 5.5 میه. چند متر هستن؟ این 6 متر است. 6 متر بله. است. خب از قیمتش چند گفتین؟ یه 5.5 5.5. خب باز اینی جنس ها که از سیم جنس ما 4.5 میه باز قیمتش. او در کجا ساخته میشه؟ این قرقین بافته میشه. مزار یک منطقه است. من خامیاب میگن هم منطقه بافته میشه. او قالین قسمت آخر اگر بگوین یه هم بلژیک است. یه هم اول جنس اول است. یه هم 700 میه. خب $700 است؟ بله. خب بسیار خوب. جای نماز هم دارین دیگه به خاطر دیزاین خانه هم است؟ هر رقم است. اینا جالر از افغانستان. اینا جالر اینا سرپردگی. خب اینا ما اینا باز اینی جای نماز است. قیمت جای نماز چند است؟ اینا باز 6000 7000 است. خب بسیار خوب. از این سرپرده هم که استفاده میکنن میخرن نمیخرن؟ میخرن. بله. از اینا میخرن. باز 1.5 اینی خودش 1.5 است. خب بسیار زیاد خوبش به ظرافت هم بافته شده که موجه نقشه افغانستان هم است. کس نقشه افغانستان هم مسیر کس بافته شده. یگان تو اونو تویتگی هست. اونا باز چیز است. اونا اونو تویته است. بریم همون طرف که باز ببینن. خب اینی کس تویته بافته میشه. دست دوخته میشه. اونا کس قالب انداخته بافته میشه. خب بسیار خوب. باز اینجا یک آن چیزا دیگه هم داریم. این شکارگاه و خب این بابتیرات هست. باشه. نقشه افغانستان داریم. این تو اینا رو ببینین. باشه ما امریتان کمک کنم. این چقدر گرنگ است؟ این 1-2 متر است دیگه. درازیش 2 متر است. بارش 1.30 است. اینی رسای کنی؟ خب این در کجا بافته شده؟ بسیار مقبول آمد. بافت هرات بافته است. خب بافت هرات است. بله. به نظر خود چقدر وقت در بر گرفته باشه؟ اینی شاید اگر 2 زن بافته باشن 1-2 ماه بافته نیره. 2 ماه. قیمت از این؟ قیمت از این $200 قیمت داره. $200 قیمت داره. باز چطور از باز هموطنا میخرن نمیخرن؟ میخرن دیگه. با 200 هم مراد داره باز. خب بسیار خوب. دیگه چی چیزا دارین؟ باز دیگه اینی چیزا داریم که اسب این چیزا. باش که سری نقشه اگه پای منین. اینا رو سعی کنید. باز اینا هم باب تیرات است. خب بافت هرات. در کدام ولایت هراتی زیاد بافته میشه؟ یعنی می یک رقم تکمن باب است. یعنی می منطقهش است. ما که نرفتیم همون جا بافته میشه اینا. بسیار عالی. تشکر. سلامت باشید. بسیار خوش آمدید. بخیر باشید. در سابق همی قالینا که ساخته میشد باز به خاطر دیزاین بیشترش و صفایی بیشترش به خارج از کشور برده میشد. حالا در افغانستان هم امکانات فراهم شده یا خیر؟ و هم فراهم شده. مقصد مستقیم از اینجا دبی میره. از دبی باز هر کشورها میره. بسیار عالی. تشکر. سلامت باشید. باز اینی رنگ هم کسی نو آمده. اینا هم این رنگ؟ اینی رنگ این رنگ ها رو ببینید. این رنگ ها بسیار رنگ ها رو پیشرفت کردن. هر رنگ کشیدن هم یاله. ماشاءالله. چیه؟ باز هر رنگ داره. رنگ طلایی داره. اینی رنگ داره. باز مشتری ها کدام رنگش انتخاب میکنن؟ باز اینیم هر قد ذوقش است. میگه مثلا میگن که چرچوک باشه
کوچ باشه نمیتونه یک بغلش مابین مندازن، هم زیبای قالین معلوم میشه، هم کل چیز معلوم میشه. باز این رنگ هم داره، این کنید. خب این رنگ هم داره باز این. خب از همین جنسی رنگاش هست؟ از این جنسی رنگ. بسیار عالی. سلامت باشی، بخیر باشی. خوش آمدید. سلامت باشی. سلام بیادر، خسته نباشی، خوب هستی؟ سلام با شما، سلامت باشین. شما خوب هستین؟ بخیر. سلامت باشی. چطور هستی امروز ماه مبارک رمضان؟ والا خوب هستم، میگذره. شکر. خب اسمتان و باشنده کجا هستین؟ چی کار میکنین؟ شفیق الله نام تخلص میکنیم. مکتن است تاجرای دکان در قالین فروشی. بسیار عالی. در شهر کابل؟ در شهر کابل بله. خب قالینایی که ما اینجا مشاهده میکنیم تمامش ساخت وطن ماست خوشبختانه. از در کدام ولایت این ساخته میشه اگر بیشتر معلومات بدین؟ این خود خصوصا در سمت شمال در ولایت های مختلف بافته میشه. هر کدام از یا دیگه ولایت آخشه است، مزار شریف، اندخوی، شبرغان، میمنه، جوزجان، اینجا اکثرا در این ولایت ها قالین بافته میشه. خب در بیشتر ولایت های سمت شمال ساخته میشه. باز مشهورترین قالین افغانستان مربوط کدام ولایت است؟ خب قالین خوب مشهور هر ولایت هم داره. هر ولایت هم قالین بسیار خوب به من بافتای بسیار بالا و خودم دیزاین ها و رنگ ها دیگه هم خصوصا باز هم قالین هم اندخوی آخچه مزار خوب قالین است. خب حساب بافت و دیزاین خوب میبافنی. شما به عنوان یک تاجری که قالین یعنی سرکار بیشترتان با قالین هست، تفاوت در چی میبینین که یعنی یک قالین چی تفاوت‌های بینشان وجود می داشته باشه لحاظ ساخت؟ تفاوت از همه بافتش است، رنگش است، موادش است، اینم جنسیتش است، اینم تفاوتش است دیگه. خب چی ساخته میشه به ویژه؟ خود قالین از چی ساخته میشه؟ خود قالین است تار از پشه. خب از این ساخته از میشه. پشم کدام حیوانات؟ از پشم میرم گوسفند. پشم گوسفند. اشتباه نکنم گوسفند آقچه میگن. گوسفند آقچه. بله. خب حالا اگر بریم به طرف معرفی قالین ها و ای که مربوط کدام ولایت هستند در رابطه با قیمتاشان، از دو سمت شروع کنیم. از سمت شروع کنیم. مثلا بله. این قالین بالایی قالین آقچه است. یعنی ساخت آقچه است. بسیار خوب. دیگه رنگش نقره‌ای است. بافتش 50-50 است. بسیار خوب. دیگه قالین بسیار خوب است. قیمتش؟ قیمتش $8,500 است. 8,500. باز از افغانستان روانه میکنین به بیرون از کشور؟ بله بله بله. به کدام کشور؟ به هر کشور، به کشورهای آسیایی و اروپایی. خب خودتان نمایندگی دارین یا که هر کس فقط مشتری باری براتان درخواست روان میکنن؟ ما دیگه می فعلا خود نمایندگی نداریم. بخیر ان شاء الله در راست نمایندگی هم از خارج ما با فعالیت آغاز شروع میکنیم. دیگه مشتری هست دیگه اینمی چیز میتن بر ما میگن ما برشان روان میکنیم. خب این قالینایی که شما به دیگه کشورها روان میکنین هموطنایی را فرمایش میتن یا ای که کسایی که در خارج هستن و باشنده همونجا هستن؟ هموطنای ما هستن. کسایی که هموطنای ما است که در خارج زندگی میکنن، خارج از کشور و بر ما مشتری ما هستن. مشتری خارجی ندارین؟ مشتری خارجی هم داریم. خب بسیار خوب. اگر در رابطه با قالین سومی برای ما بگوین که ساختش چه قسم است، در رابطه با تارش، کیفیتش؟ این قالین سومی که است قالین از جمله قالین اول حساب میشه، در ردیف اول میه. دیگه بافتش 50-50 است. جنسش بلژیک است. بسیار عالی. دیگه رنگش رنگ طبیعی است. کدام رنگ انتخاب میکنن باز بیشتر و بیشتر؟ خب ذوق‌ها مختلف است از هر کس. دیگه باز این رنگای فعلا امیزیافی، این رنگای کریمی، فیروزه‌ای، این رنگای فولادی سلور، دیگه رنگای طلایی، اینا بسیار خوب است. علاوه از قالین دیگه قالینچه هم دارین، جای نماز دارین ندارین؟ بله بله. خب جای نماز هم کجا است که ببینیم؟ همینجا است. خب اون طرف است؟ بله بله. خب بریم. این جای نماز ها خونی است. عکس میگیریم میبینیم. ببخشید. این جای نماز است دیگه؟ بله بله جای نماز است. این چقدر وقت بافته شده؟ این دیگه تقریبا هم 1.5 ماه وقت میگیره. 1.5 ماه در بر میگیره. شما خودتون در ولایات نمایندگی دارین که کسایی براتون میبافن که باز اینجا میارین. چقدر این مفید واقع شده به کسایی که بیکار هستن به نظر خودت؟ این خوب بسیار خوب است دیگه. کسایی که در خانه بیکار باشن، مثلا اینم از طبقه اونا ذکر
میتونن دیگه مثلا اینا دمی رجوع بیارن ببافن. امیری هم خب میبافم یک 4 تا هم سیاسر بیچاره هم شیریم و سمیر میبافن. خب زیادتر کسایی که با شما کار میکنن خانم‌ها هستن یا آقایان؟ آقایان از خانم‌ها ما سردوش مثلا. خب بسیار خوب. این یعنی بسیار مفید است که اونا مصروف میشن از بیکاری نجات پیدا میکنن. خب تنها جای نماز داشتین، قالینچه ندارین؟ قالینچه هم داریم. خب بریم معرفی کنین شما. با تکلیف هم شدین دیگه، ببخشین. خواهش میکنم این قالینچه است. خب این قالینچه است؟ بله بله. ساخت کدام ولایت هستی؟ در کدام ولایت بافته شده؟ ساخت ولایت مزار است. ولایت مزار شریف. خب قیمتش؟ قیمتش $200 است. 200 دیگه تخفیف نداره؟ تخفیف دیگه که تخفیف گفتیم. خب امرای تخفیف. بازم اگه کسی گرفتار بود باز برش مراد شنا میکنیم ان شاء الله. باز چطور است فروشات در اواخر؟ والا دیگه شکر خوب است. خب با امید از که کاروبار شما رونق بگیره و این تمام قالینایی که اینجا بافته میشه به بیشتر ممالک دنیا صادر شود، چون سرمایه ملی ماست و یکی از صنایع بسیار عمده و اساسی در کشور ما محسوب میشه. بله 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 100%. شما به عنوان یک تاجر که قالین صادر میکنین، پیامتان به دیگه تاجرها چی است که باید در داخل افغانستان سرمایه گذاری کنن یا در بیرون از کشور؟ چقدر خود رضایت داری به عنوان کسی کار میکنی؟ ما از دیگه از دید خودم بله دیگه در افغانستان بیان سرمایه گذاری کنن، چون کشور خودشون هستن. باید به چیز پیشرفته کشور خود تلاش کنن تا کشور ما به پیشرفته و رشد کنه خیلی زیاده. بسیار زیاد تشکر. سلامت باشی از اینکه بر ما وقت دادی و صحبت کردی. زنده باشی. خوش میکنم. زنده باشی. اوقاتت خوش. بخیر باشی. سلام، وقتان بخیر. بیادر خوب هستین؟ شکر بخیر باشین. همچنین شما خوب هستین؟ بخیر. سلامت باشی. اسمتان؟ اسمم محمد ناصر، یک تن از قالین فروش های مارکت نجیب زاده. خب چند سال میشه خودت اینجا این مصرفیت در پیش میبری؟ خود ما از وظیفه از پدری از خودم شخصا در اینجا 10 سال میشه. بسیار خوب. قالینایی که شما به فروش میرسونید ساخت خود افغانستان است؟ بله ساخت خود افغانستان است. بیشتر در کدام ولایت های قالینا ساخته میشه؟ بیشتر در هر ولایت هم، خصوصا سمت شمال، هرات، کابل، رقم از دیگه قالینا وطنی است کدش. باز چطور از دهی اواخر بازار فروشتان؟ بازار فروش خوب است. خب خدا را شکر. خب در بین ولایاتی که قالین ساخته میشه بهترینش کدام از به نظر خودتان؟ بهترینشان در هر جای خوب و خراب خدا داره. مثلا این قالینای ماست اینای در آقچه و در مزار شریف جور میشه. باز اون داخل از یا کار هرات هم از کار مزار شریف هم از. باز این یگان تا را به شما نمونه نشان میتون. باز وارن کار کابل است. این بار چوبرنگ هزارگی میگن. رقم است. بسیار خوب. خودتان نمایندگی دارین در ولایت که برتان میبافن؟ بله از ما در هرات نمایندگی شخصی خود ما داریم، کارخانه داریم و ما مردم کار میکنن. در خود کابل هم ما کار میکنن. بسیار خوب. چند نفر کارگر دارین که برتان کار میکنن؟ کارگر شاید به حدود هرات و کابل شاید 1000 نفر باشه. بسیار عالی. خودت به عنوان یک تاجر چقدر اینمی برای جوانان یک مصروفیت به وجود آمده که اینا میتونن هم صنایع وطن خود پیشرفت بدن و هم یک شغل برشان به وجود بیاید؟ بله البته ما خوش هستیم. از بعد مثلا در دولت امارات یک خواهش داریم مثلا همی با ما یک راهی را جور کنه که ایره مثلا به بیرون از مملکت ایره روان کرده بتانیم. یعنی با ما یک آسایش جور کنه انشالله قالین وطنی ما و شما کسی در سطح بین المللی نام خود داره. و فکر کنم که در چند سال قبل شهرت جهانی را گرفت. بله شهرت مقام اول گرفت. مقام اول گرفت. بله خوشبختانه. خب بریم به طرف معرفی قالینا که از کدام ولایت هستن. این قالین که شما میبینین این 9 متر است. این قالین جوزجان است. در جوزجان ساخته بله شده؟ در جوزجان. چند متر است؟ این 9 متر است. از این 6 مترش هم داریم،
9 متریش هم داریم، 12 متریش هم داریم، 15 متریش هم داریم، 3 متریش هم داریم. خب چقدر وقت در بر گرفته که این ساخته 9 شده؟ متره به حدود 4 نفر کار میکنه در حدود 5 ماه. 5 ماه. بله. قیمتش از این میاد $1000. $1000. خودتان هم یاد دارین؟ من خود دیگه فقط همونتون نه میپوشین؟ دیگه همون از ما همون فروشش هست. خب چی تفاوتی میبینید بین همی کیفیت قالینا که از لحاظ رنگشان، از لحاظ موادی که اینا تهیه میشن؟ ولی با نمی زیادتر کسا ما مواد از این خود ما میگیریم، ما مواد بلندترین مواد کار میکنیم. البته با قالین ما یک کم نسبت به چی قیمتتر تمام میشه با ما. چون که یک چیزی یا فرمایشی است. کسایی که با شما کار میکنن دستمزد میگیرن یا ماهانه؟ نه دستمزد میگیرن از هر قالین. مثلا همین 9 متر ما حدودا 3.5 الی 4000 به هر متر از این ما اجاره میتیم برای ما کار میکنن. بسیار عالی. خانم‌ها هم برایتون کار میکنن؟ بله زیادترش خانم‌هاست. بسیار عالی. یک خبر خوش آمد دیگه بعد دیگه. بله نه عموما کار از این خانم‌ها میکنن دیگه باز. عموما؟ بله. تمام کارمندای تو خانم هستن؟ تمام مثلا حدود 90% از ما خانم هست. بسیار عالی. حالا بریم به طرف معرفی قالینا که بله این بازی این قالین ما هست که این یا قالینای هزارگی است، این یا چوب رنگ است، این یا تنها به کوچ استفاده میشه، یا باز مثل دیگه قالینا وری به توشک و این چیزا نمیشه. تنهایی نه میبینید نه از این کل با رنگای از این گیاهی است خب یا هیچ رنگای از این پودری نیست. نه با مثلا ما این دی رنگ هم است، نه با این رنگ فولادیش هم است. این از این در 2 رنگ 3 رنگ ما هر رنگش مثلا خریدار که خواسته باشه از یا ما داریم. این یا با کارج همین چوب رنگ هزارگی از یا در دشت برچی جور میشه. در دشت برچی کابل؟ بله در دشت برچی کابل. خب قیمت از این باز چند؟ قیمت از این فی متر میاد $100. $100. باز میخرن هموطن از اینا؟ میخرن. خب خودت به عنوان یک تاجر کسایی که میخواین در داخل افغانستان سرمایه گذاری کنن چقدر اطمینان خاطر برشان میگیرید؟ حالا اطمینان ما از نظر به مثلا ما الله شکر خدا به کل چیزا مثلا چی شده، مثلا اگر تاجر هم دیجا مثلا عموما هر کس که مثلا سرمایه گذاری میکنه باید در وطن خود ما شما سرمایه گذاری کنه. چرا مثلا در مملکت های بیرونی مثلا فعلا دیجا کل چیز مثلا به روند عادی پیش میره. بسیار زیاد تشکر. سلامت باشی. حالا اگه اون طرف بریم قالینایی که دو قسمت است معرفی کنین که ساخت کدام ولایت است و یا قالینای انخوی است. این عموما همین سرخا رو میبینه نه این یا قالینای انخوی است، این یا آقچه است، این یا جوزجان است، این یا آقچه است، این انخوی است. این مثلا رقم چیزاست. این یا بازیا که است، این یا قالینای هزارگی است. قالینای هزارگی؟ بله این یا قالینای هزارگی است. هر کدامش برنامیات میشه؟ بله این مثلا این قالینای هزارگی است نه کنه یا مثلا خریدار که مثلا از این که خواسته باشه همین نام از این گرفته میگه چوب رنگ هزارگی است. در آخر باز کدام دیزاین مردم زیاد انتخاب میکنن. ولی ما به همه قالین وطنی نفهمیدیم. هر کسی که یک دیزاین از این خوش داره. یعنی ذوقا مختلف است. کار رنگ است. مثلا از همین رنگ که مثلا در پایه نوار است نه از همین ما خود ما شخصا 5-6 رنگش داریم. بسیار یگان تا میگه سفید باشه، یگان تا میگه کریمی باشه، یگان تا میگه سرخ ازی باشه. هر کس مثلا مورد نظر علاقه خود میگه. خب باز هموطنان ما در بیرون از کشورم ایره درخواست میتن؟ بله ما مثلا دمی چی که از ما زیادتر چیز در بیرون روان میکنیم. به کدام کشورها؟ به امریکا مثلا کشورهای اروپایی. خب مشتری خارجی هم دارین؟ مشتری خارجی داشتیم فعلا اوقات ندارم. ما وقتا دمی که مثلا چی که بود زیادتر میامد حالا هم هست مثلا نسبت به سابقه کم است. شما به عنوان یک تاجر قالین آیا زمینه زیبرتان مساعد شده که در بیرون از کشور نمایشگاه ها را یعنی شما برگزار کنین به خاطر قالین افغانی؟ بله مثلا ما خودم اشتراک کردی؟ من خودم شخصا اشتراک نکردم، از مثلا از دوستا و از بیادرای کلان مثلا در او اشتراک کردم. خب یعنی چقدری مفید واقع میشه که یک نمایشگاه در بیرون از کشور تحت نام معرفی قالین افغانی برگزار شه؟ به نظر خود چقدر مفید است؟ مثلا زیادتر مثلا همین کسی که چی از ایران میکنه مثلا از همین هر کشور که مثلا یک نمایشگاه برگزار بشه تاجر مثلا از همین نمونه میبره نه مثلا از این نمونه میبره، از اون نمونه میبره، از اون نمونه میبره. یک تاجر یک کار را میکنه مثلا همینجا که مثلا میایه نه مثلا او که کشورهای بیرونی از مثلا از همین میگه 10,000 متر ما کار داریم. بله. او با یک چند مثلا از همین مثلا 10,000 متر یک فکر کنه 2-3 هزار خانم مثلا
چی میشه مصروف همین کاروبار میشه. بله. مثلا از همین که مثلا باز به هر کشور به هر قومی که خواست من او توضیح میکنم، مثلا او هم نه بیکار میشن نه چی میشه. بسیار عالی. یک قالینی که بسیار ما خودم خوشم آمد این قسمت است. قابل شما رو نداره. اگر در مورد ازی بگوین که ساخته کدام ولایت است دی قسمت شما چی؟ اینه یا نومتر است، خب. اینه یا کارای آقچه و مزار شریف است، اینه یا مثلا رنگای اینه جوره نومتر است، اینه یا 2 دانش 18 متر. 2 دانش 18 متر. بله. قیمتاشون؟ قیمتاشون یا جوریش میاد 2200. خب دو قسمت که است قالینچه از اون. اینه او قالینچه از قالینچه ایراتی است. خب. اینه او را قالینچه کرکی میگن، او در ایرات جور میشه. او قیمت از او قیمت از او مثلا قالینچه انتیک است، قیمت از او میاد $500. $500. بسیار خوب. اگر این قالینایی که در قسمت است اینا را معرفی کنین؟ اینه یا قالینای آقچه است، همه جوزجان است، اینه یا هم جوره 9 متر است. اینا دیگه به سالون زیاد یا مثلا یا با قالینایی است که مثلا به سالون استفاده میشه یا با میز کو زیادتر استفاده میکنن. بخیر سلامت بخیر باشید. بخیر باشید. در اخیر میخوایم پیامت داشته باشیم. پیام ما از این دولت امارات اینی است که با ما مثلا راهش ایجاد کنه، مثلا با ما این با قیمت ارزان به کشورهای بیرونی روان کرده بتونیم. زنده و سلامت باشی. وقتت بخیر. بخیر باشین. هموطنان نازنین، طوری که شما مشاهده کردین در جریان برنامه، ما امروز سر زدیم به یکی از مارکت های قالین فروشی که تمام قالینایی که اینجا به فروش میرسه خوشبختانه ساخت خود وطن ما است که یکی از صنایع بسیار قدیمی مردم عزیز ما افغانستان به شمار میره که بیشتر در ولایات سمت شمال ای ساخته میشه و همچنان در رابطه با قیمتاش و ای که ساخت کدام ولایات از در رابطه با کیفیت شما در جریان برنامه مشاهده کردین و شما میتونین که در این مارکت بیاین و تمام فرمایشاتتان از لحاظ قالینای وطنی اینجا مرفوع میشه انشالله بخیر. ما هم ناگزیر هستیم که برنامه خود در اینجا به پایان برسانیم. برای تماشای بیشتر برنامه های ما چینل یوتیوب سلک رو لایک و سابسکرایب کنید و نظریاتتان با ما در کامنت شریک بسازین. تا برنامه بعدی که من شمین اجرابی با جمع از همکارانم در خدمت شما قرار میگیرم. همه تان به الله پاک و بی‌نیاز امانت میسپارم. وقت بر همه تان خوش.